رزق و روزی اهالی را تأمین می کند. روستای کهک، روستایی که درختان خرمای آن به دانک یعنی بلند قامت‌ترین درختان خرمای منطقه مشهور هستند. ارتفاع بزرگترینش تقریبا الان که از اون بزرگ زیاد نیست، ولی کم باشه از 20 متر هم تجاوز میکنه. در زمان قدیم به عنوان تیرچه در ساختمان‌ها استفاده می شده است. هم به عنوان تیر آهن استفاده میشه، هم به عنوان کفر استفاده میشه. این کندهش از بیش از 100 سال ما کنده همین داریم تو خونه گلی، هنوز ما استفاده میکنیم. در اینجا حامین را می شود طور دیگری معنا کرد: تلاش، کوشش، همکاری و همیاری همراه با شیرینی و مزه خرمای تازه ربی. یعنی پدر بزرگم به این نتیجه رسیدند که تنها خرمایی که اینجا به نتیجه مرغوب میرسه ربیه. و مردان مسنی که در کنار کوچکترها برای جمع آوری خرما می روند. خرما والا چی واز بی 50 کیلو درکن، چی واز 100 درکن، چی 500 هم درکته. خرما ایر کنی پدا باش کنی پروشینی. واجه ساق واسه ساقان تو واسه حداقش من کوگی خرما. در اینجا حامین یعنی طعم شیرین خرمای ربی که کام هر رهگذری را شیرین می کند. عبدالستار دورزاده، خبرگزاری صدا و سیما، دهستان کهک، سروان.